انجام یافتن مهلت به قیدگیری دوباره سیم کارت‌ها اداره شرکت‌های مخابراتی را دوباره سرودم کرد. این مشتریان را قطع سیم کارت تلفنشان به اینجا آورده است. ثبت دوباره سیم کارت‌های قبلا فروخته شده در تاجیکستان از ماه اکتبر سال گذشته آغاز شد و تا آخر ماه اپریل ادامه کرد. شرکت‌های مخابراتی برای آنهایی که نتوانستند در این مهلت سیم کارت‌های خود را دوباره به قید گیرند باز یک ماه دیگر فرصت دادند. قطع سیم کارت‌های از قید نگذشته از اول ماه ایون آغاز شد ولی بعضی از شرکت‌ها تنها در چند روز اخیر به این کار آغاز کردند. اشانجان رحمانو ساکن ناحیه عبدالرحمن جامی که مشتری شرکتی مگافون است میگوید نوبت‌پایی طولانی سبب شده است همه این مدت سیم کارت خود را دوباره به قید نگیرد. اکنون مجبور است با وجود زیاد بودن نوبت‌پایان در تالار شرکت نوبت ایستاده سیم کارت خود را فعال کند. با همین درجه اومدن که سیم کارت ها فروشنده شده. آخر میاد انسان دهقان مثال آدم کارگر میرم با چرا بسیار سودا نمیتونه. اونجا میگه که پاسپورت داده میشه آدم همه وقت پری آدم دیگه شما که ما ممکن نخود در اینجا در این قانون 6-7 میلیون آدم ممکن در چه باز تحقیقات کردن ممکن. خیلی دیدم که همین 3-4 آدم تا ابد حساب 5 آدم پروسکات. مسئولان شرکت‌های مخابراتی میگویند با وجود اعلان چند ماهه بعضی از مشتریان این امر را صرفم نرفتند که باعث دوباره سرگردانی آنها شده است. در روند دوباره ثبت کردن سیم کارت ها همچنین شرکت ها امکان دادند تا مشتریانی که مدت های دراز سیم کارت ها را استفاده بردند و در نام دیگر کس بوده است به نام خود گذرانند. مسئولان شرکت ها میگویند محض همین روند را برخی از مشتریان ثبت دوباره پنداشته فارغ بالی کردند. شرکت مگافون تاجیکستان در امر اجرای قانون‌های کشور جدی رفتار می‌کند. قطع سیم کارت مشتریان از روی قرار شماره 207 از 13 اپریل سال 2016 صورت می‌گیرد. همه مشتریان پیش از خاموش کردن طریق پیامک و وسایط اخبار عامه آگاه کرده شدند. مسئولان شرکت‌های مخابراتی میگویند قطع سیم کارت‌های از قید نگذشته مرحله به مرحله عملی می‌شود. همچنین مشتریانی که سیم کارت‌های خود را از دست داده‌اند می‌توانند زودتر آن را از نو برقرار کنند. در حالی که مسئولان شرکت‌های مخابراتی میگویند هدف اساسی از این معرکه از بین بردن سیم کارت‌های غیر فعال است، ولی اخیر سال 2015 معاون رئیس کمیته دولتی امنیت ملی با نگرانی از آنکه سیم کارت‌های تاجیکستان به دست جنگجویان طالب نیز رسیده است گفته بود 7 میلیون سیم کارت فروخته شده باید از نو ثبت شوند. شادمان یتیم، مولا رجب یوسفی، آزادی، دوشنبه.